سلام تماشابینان شبکه اگروتک تیجی، با شما من یوسف عزیزوف. امروز من به شما درباره افتتاح و مورد بهره برداری نخستین استکاده رئیس قبطه در شهر دوشنبه معلومات میدهم. 5 سپتامبر سال 2018 اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی در محله 82 پایتخت در مراسم افتتاح اولین استکاده در تاجیکستان اشتراک نمودند. یادآور می‌شویم که افتتاح اولین استکاده در محله 82 شهر دوشنبه 5 سپتامبر سال 2018 برگزار گردیده استکاده نخستین در شهر دوشنبه مورد بهره برداری قرار گرفت. طبق اطلاع دفتر مطبوعات رئیس جمهوری تاجیکستان، چهارسوی نو از 3 سطح یعنی قبط عبارت بوده در برش خیابان نصرتالله مخصوم با خیابان باباجان غفورов قرار دارد. در سطح دوم چهارراه راهی دور و دور بنیاد شده است که حرکت نقلیات در آن توسط نشانه‌های مخصوص راهنمایی کرده می شود. در سطح سیوم از سمت شرق به غرب کوپروک با درازی 125 متر و پهنایی 24.8 متر می گذرد. اظهار داشت منبع افزود که در ساختمان استکاده 4 راه زیرزمینی نیز با درازی عمومی 236 متر برای راهگذران بنیاد شده است. گزارش داده شد که در راه سه‌قبطه همه قطعه‌ها اسفالت زمانوی با علاوه مواد کیمیایی که روی پوش راه را استوار قوی و با لغزش تاب‌آور می‌نماید استفاده شده است. با گفت مسئولین این نوع اسفالت بار نخست در تاجیکستان استفاده می‌گردد و مهلت بهره برداری آن نظر به دیگر نمود آن 4-5 سال زیادتر می‌باشد. فرمایشگر انشاءات وزارت نقلیات مرکز تطبیق لایحه‌های تجدید راه‌ها و پیمانکار لایحه کارپوراسیای راه‌ها و کوپروک‌ها سینتزیان بیسینی چین بوده صفت ساختمان را شرکت مشورتی سعی هندوستان نظارت بوده است. در دایره کارهای ساختمانی همچنین نوسازی سیستم مهندسی زیرزمینی از جمله آب نوشاکی، گرمی دهی، خطهای علاقه، گاز، روشندهی زمانوی، سبززارکنی گلگشت راهروها و یک قطار تدبیرهای دیگر عملی کرده شدند. حرکت واسطه‌های نقلیات در راه سه‌قبطه با نشانه‌های راه و خطاندازی تنظیم می‌گردد. برابر انجام دیگر کارهای ساختمانی در دایره لایحه استکاده همچنین تکیه دیوارهای روی زمینی با درازی 568 متر و زیرزمینی با درازی 480 متر بنیاد شده است. اینچنین اطلاع داده شد که برای انجام کارهای ساختمانی معاصرترین تکنیک‌های ساحوی جلب گردیده بود و نظارت صفت کارهای بنیادی از جانب کارشناسان بین‌المللی و داخلی به طور دائمی راه اندازی می‌گردید. هنگام کارهای ساختمانی در این انشاءات ترانزیتی 240 نفر با جای کار و معاش خوب تامین بودند که نزدیک به 80% آنها را متخصصان ورزیده محلی در بر می‌گرفتند.